دوستا و قمای گل سلام. پیشنهاد دو سه ویدیو ام کسته درباره حالات سوریه ما کسته جور کرده بودم دیگه. شما تا که شما در جریان استین مردم کسته دو گروه شده. بعض مردم کسته بسیار زیاد دق است از اینکه مطلب حکومتی بشار اسد کسته منی سوریه سقوط کرده و یک کلان گروه که منیزو کسته عموما اهل سنت است اونا بسیار زیاد کسته خوشی مناومنه دیگه. اینالی منی چیزا کسته خب ایخ معلوم دار است اونایی که مطلب طرفدار است اگر گو چیز مطلب سقوط نورم کسته ایقاز ناگهانی است unexpected است خامخا اونا دیخ مشه و اونایی که مطلب اگر جد من یک جنگی که مثلا سیویل واری که مثلا کسته داد 12 سال چلیده بود خب معلوم داره اونا کسته خوش میشه. لیکن ای کسته بسیار اگر مو صرف از این نقطه نیاز کسته توخ کنی که یار اینجا یک جنگی شیعه یا سنی بوده ای مطلب بسیار یک سطحی حساب کنو که مطلب تو مسائل رکی تو غونی بسیار سطحی است دیگه. اگر مو بخیر کسته عمیق توخ کنی در نظر از ما بهتر است که مو مطلب کم تاریخی از این علاقه را کسته خبر باشی، کم درباره مردما یا مطلب این نفرتی که در زی غول است ایرم کسته خبر باشی. زیادتر مردما از کنتمپرری پرسپکتیو کسته توغ منه، یعنی از دنیای جدید کسته توغ منه اونار کسته مو میتونی بحث کنی. مثلا کسته رقابتی منه ایران و ترکیه که مطلب یال شدت بخشیده، یا مثلا کسته رقابت بین ایران و مغرب کسته، یا رقابت ما بین رایزینگ پاورز مثل روس و چین و ایران وری یا بریکس وری کسته در مقابل مغربی کم کسته. خب اونا کسته ریلیونت است، اونا کسته باید کسته علیده درباره‌اش مو کسته گفتگو کنی که موضوع از سه چیزام کسته بوده، ویدیو هم کسته بوده. ما اینج کسته میخوایم کم مختلف کنم. این شاید ما مثلا در یک ویدیو کسته نتونم، شاید دور دراز شونه، امروز خاطر ما شاید منی 2 دانه 3 دانه ویدیو دیگه ما گفتن میتونم، شاید منی 2 دانه مکمل شونه، شاید منی 3 دانه مکمل شونه. ما کوشش کنم که بگم که علویای سوریه کسته کی هستن، چطور آمدن، وجود چطور بودن، ریلیشنشیپ از نه قد مردمای سنی چطور بودن، قد ترکا چطور بودن، قد مملوکا چطور بودن. یا اگر شما درباره مملوک شاید نمایش شنده باشین، خاص طور پر دوستایی که اینترستید است من تاریخ مغولاک است که مغولاک است قد مملوکا یک جنگ داشتن منیزو کسته در دور هلاکو خان. البته دیگه منیزو کسته یک جنگی که مثلا عربا بلیزو کلور دولدنبوک کسته منیزو کسته مملوکا فوجی منگولار کسته شکست میده. البته یک کسته ازو پیشونا شکست خورده بوده دیگه، از مطلب زو بعدم کسته در دست تیمور دوباره کسته شکست مخوره. به هر حال او ده قصاص ده، مطلب ما نمیخوایم منی تاریخی چیزا کنم، ما مطلب هستم خالی کسته اشاره کنم که تعلق از نه قد از نه چیز بوده. قد ایوبیت کسته چی داشت موشندین ایوبی چیزا کسته صلاح الدین ایوبی رو شما کسته نام شندین. ریلیشنشیپ از نه قد کرداچ دور بوده دیگه. یعنی او چیزا است که اینا کسته خود یک تاریخی پرسپکتیو داره. خب شاید دمانی دوستایی که دمانی پاکستان شدن اینا کسته یک جنجال دیگر هم کسته شندن، او جنجال نصیری است که شما کسته دمانی شیعه خاص طور پر علما را که مثلا کسته علمایی که خاص طور پر از طرف پنجاب و از طرف کراچی و طرفا که ما اونا کسته زیاد ذکری یا از طرف انڈیا که ما اونا زیاد ذکر نصیری را کسته مونه. پس لیکن ای گب اونا هم که مطلب درباره نصیری هم که گب میزنن اونا کسته شمور پورا دیتیل نموگه. دوازم خاطر در نظر از ما برای آگاهی دوستا کسته، برای آگاهی قوما کسته ما کسته یک مطلب ما نمیگم عمیق تاریخ، مطلب یک تاریخی این دیپت والا نه، مطلب یک سطحی معلومات کسته، کم سے کم همون قضا معلومات که مطلب در درد شما بخوره که شما بیتن فرق کنید. شما اگر صبح گو گبی نصیری شنیدین مطلب چرکی علما کسته صرف از حصه عقاید کسته گپ میزنه. البته در عقایدی کس کار ندارم لیکن ما صرف از تاریخی پرسپکتیو کسته، از نقطه نگاهی تاریخی کسته گپ میزنم. خب دیگه اینالی شاید دوستا شاید شما خبر باشین علویایی که دمونه لاتکیا و ترتوس کسته، یعنی ده حساب کنو که د کوستل ایریا یا فر مثال کسته د لبی سمندری علاقه، لبی سمندر بله کوهستانی علاقه سوریه که اونا کسته زندگی مونه
دیگه شاید بعض مردم در ذهن از نای تربایه که اونا کسته شاید اونا ششمامیه، شاید اونا کسته آفتیمامی است. دیگه مزو خاطر کسته باید فرق منیزو کنه. شما خبر هستند که ما منی اهلی تشیع کسته شما 4 امامی دارین، شما کسته 6 امامی دارین، شما کسته آفتیمامی دارین، دیگه این ترکسته مختلف چیزام شه. بس امزو خاطر کسته پیش ازی که ما مطلب درباره علویا کسته ده چرک از 1920 بعد کسته علویا اینا علوی گفته میشد. از او پیش کسته اونا را نصیری کسته گفته میشد. پس یکی مطلب منی پاکستان شما گبی نصیری کسته میشنوین، علویایی که در منی سوریه میشید اونا کسته بنیادی طور پر نصیری بودن. از 1920 کسته اونا چیزی خور کسته چنج شدن. خب پیش از اینکه ما مطلب دیتیل بگم که مطلب اوریجن از ناس کجاست، آغاز از ناس کجاست، اینا چی رنگ مردم بودن. ما از دوری جدید کسته مثلا برای شما کسته که چند گپ مگم تا که مطلب خو ریلیونت باشه از اینکه سقوط کردت حسد کسته حکومت چی که مطلب هیچ قض اهم است در نظری مردمای چیزا کسته صرف از لحاظ جیوپولیتیکسی جدید دور جدید از ما نه، یک تاریخی بیکگراندم چقدر اهم است برای اهل سنتی که دمانی سوریه است یا برای ترکا کسته چقدر اهم است و دیوم کسته برای علویا کسته چقدر اهمه و اومنیزی کسته یک سبق هم پوشیده برای آزر کسته. دیگه برای ازی که مطلب ما میموری ما کسته صحیح باشه چرکی منیزی معلومات کلوسته دیگه بخشش باشه ما تلفن خطورم نورسای خطوخ کده ما کسته برایشم کسته چیزی شرکسته میدم. خب برای ازی که مطلب ما چیزا کنم اهمیت ذکر کنم، ما میخوایم یک نورسی یک انگریز تریولر کسته، یک سیاح، یک مطلب کسته یک که مطلب ماده بودن، مطلب نه صرف او کسته سیاح بودن بلکه او کسته پروٹسٹینٹ مشنری بوده. شما متر خبر نمیتر که ما من اسلام شیعه داره، سنی داره، اسماعیلی داره، حنبلی داره، شافعی داره، سلفی داره، خودشون خبر نه که از انواع و اقسام نما کسته. بزمنی عیسائی هم کسته اون مزول نما داره، مثلا کسته کاتولیک دارن، پروٹسٹینٹ دارن، دیگه حالی مطلب یک بلوک ریزه چیزای دیگه هم کسته دمنیش سکسای دیگه هم کسته دمنیش واسطه. مطلب کسته ای کسته فی الحال دمزی نمیخوام دیتیل بگم که بزمانی تاپی خوب رو بدرشنی دیگه صرف همین قصد بفهمین که مطلب کسته یک پروٹسٹینٹ مشنری بوده در مقابلی کاتولیک مشنریایی که زیادتر در هندوستان و در پاکستان کسته زیاد بوده. خب این پروٹسٹینٹ مشنری کسته از انگلند بوده، باز نام از او کسته سموئیل لائیڈ است. ما میخوایم کسته کامنتری زور کسته یک مطلب در صورت یک پاراگراف کسته برایشون بخوانم که او کسته درباره علویای او زمان کسته کده بوده. باز این نورس کی لیکه کده در 1850. خب در 1850 کسته یک کسته که مابین نصیریا کسته چرا زمان اینا علوی نبودن، خود خونم گفته او زمان نه نصیری کسته گفتم شد. دیگه او منی نصیریا کسته زندگی موکد او کسته یک پاراگراف برای اهمیتی نصیریا در منی دنیا کسته درباره او کسته یک پاراگراف کسته لیکای نه او کسته موگه نه آغاز ازی که مطلبی که نصیریا کسته چطور آغاز شدن و نه هی کسته عقایدی خوفی از نه چرا اونا کسته تقیه کرو پرکتیس میکردن. شما که اهلی تشیع هستن اگر شما تقیه پرکتیس نمونی او کس لیکن او کسته اینا کسته کلو میکردن چرا مثلا کسته از خاطر ازی که اونا کلو زده میشدن کشته میشدن. باز ما کسته شما را دربارهش کسته مزید کسته میگم. خب درباره مگر نه مطلب کسته مگر اگر درباره اهمیتی برای تاریخ انسانی کسته یا مثلا برای تاریخ دنیا اگر ما تو کنی نه اوریجن از نه یعنی مطلب از اونش که مطلب نه چطور شروع شده، مطلب ای سکت کسته یا ای فرقه کسته چطور کسته آغاز شده و نه عقاید از نه کسته برای دنیا اصل اهمیت نیه. از خاطر از اون است چرکی مردمی یعنی مردم نصیری که مثلا که در سوریه کسته زندگی میکرده اینا منی تجارت دنیای جدید و همین تر کسته منی تهذیب منی سیویلایزیشن دنیای جدید کسته هیچ اهمیت ندارن، مثلا هیچ رولت نداره، هیچ کردار نداره. وقتی که تو منی دنیای جدید نه منی تجارت شگو کردار داره رول داره و نه تو منی سیویلایزیشن منی تهذیب شگو کنتریبیوشن داره، پس تو کسته هیچ اهمیت نداره. بزمزو خاطر کسته او مگه اگر نصیریه ها یا امی علویایی که جدید از مو اگر اینا کسته در سوریه تباہ شنه
بزو کسته بریز خود خو یک اکسپکتیشن هم میده که مطلب او کسته کی میتونه توتالی مردمایی که نصیری که د سوریه هستن بالکل ختم میشه، بالکل بنیاد ختم میشه، که توقع منی که د تا مطلب کسته پیش از ختم شدوی 19 سنچری مطلب کسته د 1850 که مثلا مطلب کسته دیگه گفته توقع کرده که مثلا در منی آینده 50 سال کسته، یعنی منی نیم قرن توقع کرده که نصیریایی که د منی سوریه میشنه توتالی کسته تباہ میشه. مگر اگر این تباهش نه یک کسته دبلی برای دنیا کسته یکو خاص نقصان نیه، هیچ خاص لاس نیه. خب ما مطلب این پاراگراف را چر برایشم خواندم. مثلا یک دنه انگلیش تریولر کسته یا یک دنه حساب کنو سیاح انگریز که ماده قد نصیریه کسته زندگی کرده و اونا کسته مشکلی پروٹسٹینٹ های بودن، مشنری های اینا بوده که اینا مادت که مثلا نار کنورت کنه، لیکن بریز نه مسئله استام کتا مسئله بود چر که اونا تقیه کلو مکد بزمزو خاطر اونا کسته زیاد معلومات کسته از نا گرفتن میتونست سپیشی نصیریه کسته و او یک تکنیک از نا یک طریقه کار از نا بود که اونا کسته زنده باشه. این حال مثلا شما کسته اگر ده چیزه کسته. خب این پاراگراف را کسته ما چر برایشم خواندم، برایشم از خاطر ازی خواندم که تا 1970 را کسته، تا 1970 را کسته علویه ها یا نصیریه ها اینا کسته عموما منی کوهستانی علاقه زندگی میکردن و منی دهاتا کسته زندگی میکردن، اینی منی لتکیه و منی ترتوسو یه علاقه که مثلا کسته شما مثلا حساب کنو که کوستل ایریای سوریه کسته یا ساحلی علاقه سوریه که کوهستانی علاقه شما استه دیگه منی شهرها کسته اهل سنت زندگی میکرد، منی شهرهایش کسته، لیکن منی دهاتایش کسته بلی کوهایشی دهاتایش کسته اونا کسته علویه بوده، یعنی اکثریت از علوی بوده. باوجود از اینکه در منی از علاقه اونا اکثریت بوده علویه ها کسته دل نمیتونستن که اونا کسته منی شهرها باید زندگی کنه. خب وجهش از خاطر ازی بوده که اونا کسته ترس مخورده، چرا که او زمان کسته اینجی کسته حکمرانی عثمانیه بوده، بس عثمانیه کسته کوشش میکرده که مثلا کسته مطلب دیپند میکرده که تو در کجا زندگی نه. فر مثال اگر تو در منی لتکیه زندگی میکرده اونا تو مسلمان کنسیدر میکرده، لیکن اگر تو میمادی منی حمام میمادی یا منی حمص میمادی باز اون چی کسته اونا رو میگفته شما کسته غیر مسلم هستین. الان که اوریجن علویه که شدن مثلا اینا کستن که آمادن از شمال عراق کسته آمادن دیگه اینا که از شمال عراق که مطلب کسته اینا از عراق آمدن، بخشش باش ما از شمال عراق گفتم، شمال عراق باز ولا قصه است دیگه اینا وقتی که مطلب از علاقه مزاراتی که علمودری مثلا کسته مثل کوفه است دیگه از این علاقه کسته مردمایی که اوریجن از نه بیسیکلی زینج شدن از منی یال که دامیننتلی شیعه علاقه عراق هستن از اینجا اینا شدن مثل زینج کسته اینا آمدن، اینا که آمدن اینا ول منی شهرها بودن مثل حلب بری مثل دمشق وری کسته اینا بودن، لیکن از بس که اینا بلیز نه حکمرانای اونجا که بوده اونا ظلم چیزا که منه اینا کسته از این شهرها کسته کوچ کرده در منی ساحلی علاقه کسته مورد و نه ساحلی علاقه هم که مورد منی شهرانه مورد نه کسته منی کو بود و منی کو وقتی که بوده وقتی که تو زندگی مثل ازرگو وری کسته که نام ازرگو کسته شهرهای کلان را کسته اوایدم کده مثل قندار وری مثل کابل وری مثل هرات وری مثل مزار وری ازرگو اینا جایر کسته اوایدم کده کوشش میکده دمنی کوهستانی علاقه کسته زندگی کنه و کوهستانی علاقه کسته اول آو نداشتن بس سویل و ایروژن داشتن، مثلا کسته خاک از نچر کی کلو هر دفعه که برف بارش میکرده خاکای حاصل خیز را مو بردن خالی تو قد سنگ و جغل کسته روی روی بودی بزمزو خاطر رو زمینا کسته زرخیزی هم کسته نداشت، آو هم کسته اویلیبل نمود چر که تو بلی کوک زندگی نه آو خو منی دره دیگه از منی دره آو بالکدو بلی کوک کسته بالکل سیم دیفیکلتی سیم سیچویشن که برای ازرگو است و راهایی که مثلا صحیح سڑک نیه، پراپر اسکولینگ نیه، پراپر هسپیتال نیه، از زیر دست حکومت کسته را دور است، یعنی خدماتی چیزا کسته در مردمان نمیرسه. پس همزو خاطر چر که مردما علویه کسته زیادتر از منی سیویلایزیشن کٹ بوده، از منی مردما که کٹ بوده، مردمایی که مادن که مثلا کسته درباره از نه ریسرچ کنه اونا کسته بسیار کٹا مشکل داشتن. اول مشکلی بوده که درباره از نه کسته زیاد معلومات کسته ملاو نموشدن، یعنی مثلا کسته
اهل قلم و اهل کتاب من اینا کس بسیار کم شدن. وقتی که تو غریب شد دیگه، مثلا سیم سیچویشن که از گذر، وقتی که تو منی کوهستانی علاقه زندگی نی، وقتی که تو منی چیز منی تو صرف ده حد سروایو بودو، یعنی حد زنده بودو کست تو زندگی نی. باز وقتی که پیش مردم پیسه نبود، وقتی که چیزا باز اونا فند نمیتونه علمای خورونا فند نمیتونه بچای خور که اونا کست هایر ایژوکیشن کنه، اونا کست تحقیق کنه چیزا کنه، باز برای نه اهمیت کتاب و اهمیت لکایی چیزا هم ختم شه. بازیرم که تو کمباین کنو قد آپریشنی که موشه مثلا کست ظلم کی بله چیزا موشه، چر کی اگر عقاید است تو کست مختلف باشه، قد عقاید حکمرانه کست و تو دبل یک استراتژیک علاقه باشه، خو خامخا دیگه اونا کست کوشش منه کی مثلا کست تو آبادی یا ختم کنه یا تو کنورت کنه، مثلا کست تو دمنی سنی اسلام کست یا اونا خاص طور پر منی حنبلی کست دمنی چیزا کی عثمانیه داشتن منیزو کست تو شامل کنه. خب دیگه امز خاطر ما کست میخوایم کست برای شما یک نوتی دیگه هم کست بخوانم. این نوت کست از فریدمن است. دیال فریدمن وقتی که میخواسته مطلب کتابا کست لیکای کده درباره چیزا کست نام ازی کسته یارون فریدمن است. یک کسته یک دانه مطلب ازی کتابی کتابا لیکای کده که درباره ریلیجن مطلب درباره مذهب ازی، درباره تاریخ و درباره شناخت نصیری است در دوران قرون وسطا یا در دوران میدیول ایجز کسته. مثلا کسته او چیکار نه که مثلا کتابا نه صرف از سنیا میله، از شیعه امامی کسته در اونجا پیش خورد میله و او کسته کتابی که از منی نصیری بوده اینار کسته تمامیش میله سورسایز نار کسته تا که مطلب توخ کنه که نصیریا کسته اوریجن چیز کجا بوده، مطلب اینا چطور آغاز شد، چطور شدن، چطور پهلاو شدن، کجا مهاجرت کردن، چطور رفتار دارن، عقاید از چطور تبدیل شده اوور تایم. خلاصه اینی گبار که مطلب مگر وقتی که مثلا تکستی یا مثلا لکایایی که مثلا کسته از علویه ها که مطلب بوده یا نصیری که شما بگین تو من یار ای تکست ازی کسته یه خو میدیول عربی کسته، مطلب میدیول عربی دزی سنس بوده که مطلب یه خو عربی کی تو مثلا کسته کتابی بگی د زبان از مو لیترری والا کسته چیزا بوده دیگه مگو کسته از لیترری عربی اینا کسته فول مختلف بوده، خاطر ازی بوده کیو کسته میکسچر ازو قد میکسچری دایلکت لوکال سیریان دایلکت کسته، یعنی لهجه عربی کی عام مردمای سوری کسته گپ میزنه قد از نا کسته اور کسته میکس کده بوده و منی ازو لکایا کسته مگه تو توخ کنه یک بلوک میستیک کسته، یک بلوک غلطی است و وجهش از خاطر ازی بوده که شیوخی کی علویه که بودن شیوخ از نه چه که مردمش غریب بودن، خب از شیوخ مطلب اونا که شیخ است یا علماش است خب دیپند دیگه مردم که اونا فر نتونست، خب از اونا غریب است، باز اونا هم صحیح تعلیم نداشتن، صحیح چیزا کسته نداشتن. میگم زو خاطر کتابایی که اونا لیکاین خو اسکالرلی نبودن، مثلا کسته علمی نبودن. دیوم کسته منیز نا کسته لهجه شکلی که دمون حتی که عربیش که لیکاین او سب استاندارد است و منیز وی بسیار زیاد غلطیانه. باز یه مطلب د عنوان ساینی ازیم ده که ساینی غربت دمنی چیزا کسته وقتی که غربت من یک مردم عام شد نه او کسته لیولی مکارای علمی هم کسته اونام کسته بسیار کسته چیزیش کسته تام اوپره حساب کنه که کوالیتی از نا کسته بلیز تام را. خب ما دو مثال را کسته برای شما از خاطر زی دادم که شما را اهمیت سقوط بشار اسد در کسته نشو بدم. خب تا امیتر که ما شما را گفتم تا پیش از 1970 در کسته مردمه های علوی کسته اینا تمام بلی قوا زندگی میکرد، بسیار غریب بودن، بسیار کسته مثلا حساب کنه از لحاظ خاندگی و از لحاظ چیزا پس بودن تا 1970 در تا که مثلا کسته بابی بشار اسد کسته هی چیکار بشه که حکومت در کسته د دست خو میگیره، مثلا کسته فوجی بغاوت نه معنی فوج بوده فوجی بغاوت نه حکومت در کی د دست خو میگیره از بعد کسته پورا بختی علویه ها کسته بدلی میشه، از بعد کسته علویه کسته از منی کوه کسته تام میشن، از بعد کسته اینا کسته د منی شهرها کسته زندگی کدو شروع منن، از بعد کسته چیزا میشه دیگه. اینا مثلا کسته میگه اگر شما بخواید درباره از نه کسته ریسرچ میکنین شما کسته چیزا میکنین یعنی پروٹسٹینٹ مشنریایی که مطلب د دوران 1850 1860 این طرفا که مثلا کسته چای که انگریز بوده چای که فرنچ بوده هر چیز که اینا که میمادن
اینا کسته بسیار مشکل داشتن که مثلا کسته پیدا کنن، چرا که کتاب نایاب بودن، مطلب معلومات کسته بسیار کم بودن، مردمای علویه کسته بسیار خواننده کسته کم بودن و اونا داکومنت کسته از منی حکومت ها هم کسته دوباره از داکومنت پیدا نمیتونستن. نه اینا کسته مملوکا زیاد دوباره از نلیکای کردن، نه ایوبی ها کسته دوباره از نلیکای کردن، نه کسته از وقت عثمانیا کسته دوباره از نه کسته زیاد لیکای کردن. وجهش از خاطر است که اونها اهمیت نمیدادن، چرا که مردمایش کسته غریب بودن، کم بودن، ولی کوهستانی علاقه بودن، من شهرها کسته نبودن دیگه. مثل خاطر صرف معلومات که میماده معلومات کسته صرف بنیاد ازیه که چی قصد تکس داشته، یا فر مثال دورانی مثلا عثمانیا کسته که اینا چرا اون جبری فوجی خدمات که میگفت در زمان که عثمانیا زرد فوج داشتن از منی علاقه از نکسته مثلا کسته جوانای شیر میگفت شما کسته برتی کن برای فوج عثمانی کسته دیگه. صرف ریکارد حکومت کسته ده حد امزی بوده که مثلا تکسیشن که مثلا کسته چه قصد تکس بریز ناده داشتن، یا مثلا کسته ریکاردی چیز کی مطلب کسته از بنیز ناف دینوان فوجی خدمت مطلب سربازگیری که در فارسی مونگی صرف مطلب نارملی اینی چیزا کسته بریز نه اهم بوده. لیکن از 1970 بعد مردما وقتی که بابی بشارست حکومت را که میگره از او بعد کسته مثلا کسته چیزا میشه، مردم ها کسته اینترستید میشه که بگه اوی نصیری که هسته اوریجن از نه چیز هسته، چیزا از نه کسته چیز هسته دیگه. اینی چیزا کسته بریز نکسته اهمیت نه. و حکومت ترکی هم کسته مثلا کسته منی از نکسته اینترستید میشه، مثلا کسته مطلب از او پیش هم مطلب حکومت ترکی مطلب منی از نکسته اینترست گرفته و شروع کردن. مثلا در دوری کامل اتاتورک که مثلا که فر مثال وقتی که کامل اتاتورک مثلا کسته حساب کنو که ارچ قصد که از منی خلافت عثمانیه منده ده دیگه. خلافت عثمانیه خودشم خبر است که کتب ده دیگه از مصر کسته از تونس و مصر کسته گرفته ده اینم تا سعودی عرب بوده دیگه. تمام از اردن و شام و عراق و اینا تمام پارتی خلافت عثمانیه کسته بوده دیگه. این وقت که اینا مطلب تمام از عربا خلاف بغاوت نه دیگه، تمام ملکا که پیش از ناموره مطلب موجوده ترکی که ممنه بزرگ کسته کمال اتاتورک و مطلب کسته که میگره بزونا کسته کوشش مونه که مثلا کسته چیزا کنه مثلا ترکی رو کسته هموجینایز کنه، مثلا کسته دیوان یک مردم کنه. خودون چون خبر این که ریاکشن امزو کسته بس کرد نشنالیزم ما، چرا که مثلا اون ترکا میخواسته پوره مردمایی که اونجا هسته اونار کسته تمام شرکسته زیبان شیر ترکی کنه و تمام از نار کسته مذهب شیر کسته مذهبی حنبلی کسته جور کنه. اینا مثلا پوره مردم رو میخواسته کسته جای کی کنه، بس د خلاف امزو خاطر کسته کردا بغاوت نکی اونا چر کی د زور اونار میخواسته زبان کردی کسته بند کنه بلیز نه کسته زبان ترکی بریش بندخته. بس امزو خاطر منی ترکی کسته شما خبر استن که کلان حسیشی علویه هم است متر که د منی کوستل ایریا کی د منی سوریه است متر د منی کوستل ایریا د منی ترکی هم کسته منی زوبده. بس امزو خاطر دیگه یو حکومتی سطح وقتی که مثلا اونا کسته بلی مختلف پالیسی دی که مطلب ترکی اختیار نه که مردمای هوموجینایز کنه، یعنی مردمای خود کسته یک رنگ کنه تا میشه یک رنگ مذهب داشته باشه، یک رنگ زبان داشته باشه، چیزا داشته باشه. بس اونا بلی اقلیتای که دمنی ترکی زندگی میکرده بلی از کسته ریسرچ کدو کسته شروع منه. بس وقتی که اونا ریسرچ شروع نه اون منی اسکالرایز نه کسته علمایز نه کسته ریسرچرایز نه کسته تحقیق دانایز نه اونا کسته کوشش نه کی مطلب ثابت کنه که علویه ها کسته اینا بیسیکلی کسته ترک هستن، مثلا اینا کسته عرب نیه، اینا کسته ترک هستن دیگه. اونا کسته یک بلوک مطلب کسته بنیادان همین ترکی د دور از ما وشتن که مثلا کوشش میشه که ازرار گای د ترک بچسبنه، فرمسال گای د مغول بچسبنه، گای بوبره کسته د ایران کسته بچسبنه. مثلا کسته خودشم خبرن که هر کس یک اتمپت میشه چرا که مطلب یک قومی که مثلا چیزا نداشت دیگه هر کس کوشش نکرد کسته منی ابزار کنه و جذب کنه، یک گروه کوشش نور افغانی جور کنه، گروه کوشش نه که مثلا ثابت کنه که نه بخشی ایرانی قدیم هستن کسته، یک بخش کسته کوشش نه گای ترک هسته و منگول هستن. به هر حال ما دزی به حساب کسته نمورم دیگه. اونا مثلا ترکا کسته کوشش نکی مطلب اوریجن از نر ثابت کنه که اینا کسته مردمای ترکیه است دیگه. ور کسته مطلب توخ کنه مطلب شکل و شباهت از نکسته از دیگه عربا کده کم مختلف است. فر مثال کسته منی عربی از نکسته زیاد یک گلوگ لفظای ترکی کسته از کی مطلب این چیزا کسته حقیقت هم است که مثلا کسته کم شکلای علویه کسته خاطر زی مختلف است از مختلف عربا کسته، چرا که اینا از بس که بلیز نه ظلم مش دسترس از نه ترسی جان خواست ترسی زیخی نه منی کوا که بوده قد دیگه کسته اینا زندگی نم کده. بس امو صرف منی خودون خیارسی کدن اور
صدها سال که من یک دی اختیارسی کردن و چیزا شدن خامخا کست شکلش کم مختلف میشه، خوی و عادتایش مختلف میشه، کلچرش کم مختلف میشه، زبانش کست کم مختلف میشه نسبت دیگه عربا. دیگه عربا اهل سنت خودشون خبرند که آزاد بوده دیگه، قد رنگ عربا تابال میشه و چیزا میشه. بس از این بنیاد تاریخ سوریه خودش مستور کست باشه برای گو ویدیوی دیگه کست اگر مایل منیزی شامل کنم و کست کم چیزا میشه، مثلا کست کم موزبلی تاپیخ کست آف موری. خب اینال ما مطلب بریزی کست شمار اهمیت چی گفتم که مطلب یک مردمی که در زو لیول غربت بوده که مثلا کست کارای اسکالرلیشی مطلب کارای علمایش الله سب استاندارد بوده، یک مردمی که مطلب تو دوباره زیاد معلومات کست گرفتن بوده، یک مردمی که صرف بله کوها زندگی میکرده، منی شهر منی علاقه خو علاقه که اینا د اکثریت حتی زندگی میکرده، منی ازو کست اینا کست منی شهرها زندگی نمیتونستن. اینا کست چطور یک آدم که وقتی سری قدرت مایه، یک آدم که مطلب حکومت را میگیره، اینا کست فول منی پوره سوسایتی کست دامیننت میشه. امروز او قز اهم اختیار منه، قز اهم اختیار نه که مثلا کست کتا پاورای دنیا مثلا کست روس است اور مطلب مردم میگه چرک علویا شکست خورده ای برابری شکست روس است، چرک علویا شکست خورده ای برابر شکست ایران است، چرک علویا شکست خورده ای برابر شکست پوره شیعه است. دیگه نال فر مثال چرکی علویا شکست خورده ای جیت ترکیه است، چرکی علویا شکست خورده ای جیت امریکا است، چرکی علویا شکست خورده ای جیت پورا اهل سنت است. دیگه مطلب شما یک مردمی که هیچ اهمیت نداشته، یک مردمی که یک زمان یک انگریز لکاینه که یاری مثلا تا آخری 19 سنچری بالکل اینا ختم میشه، وقتی که اینا از منی سوریه پول تباشن فول ختم میشونه برای دنیا و قص کټلا سید نه چرکی اینا برای کامرس است، نه برای تجارت دنیا، برای سیویلایزیشن دنیا هیچ کانتریبیوشن نداره. لیکن امروز کست مومن گرنی صرف یک آدمش که از بلی حکومت که تام شه، کمیونیتیش خود جایش است، مردمش خود جایش است، چی قص کټه چیزام شه. ای بسیار کټه سبق است برای که برای آزره و مردم که مطلب تاریخ تو مطلب یک قوم را فیت شیره، یک خاندانم کست میتونه بدلی کنه، یک فردم کست بدلی میتونه. شرط است که او از خود یک کمیتمنت برای مردم کست داشته باشه. خب مقصد هزی ویدیو کست بیسیکلی پیغامش کست دمنی امزی بود، لیکن پیش ازی ما مترکی در شروع ویدیو برایشم کست چیزا کده بودم یک چند چیزای دیگه هم کست ما منیزی میخوایم کست شامل کنم. خب ما منیزی دو لفظ را کست اینترچنجبل گفتم، نه فر مثال ما گفتم که پیش از 1920 کست اینا کست مردمان نصیری مو گفت، لیکن بعد از 1920 بعد اینا کست خودون خور علوی کست گفتو شروع کرد. خب شاید دمنی پاکستان کست نصیری شمو کست لفظ کلوشن دین دیگه نال کست مو بوگی که یاری لفظ نصیری کست از کجا آماده. خب ما کست بخوایم بریشم کست بیل که ما مطلب یک نورس خور اینچ کست بیرم تاکه مطلب کست مطلب ما نام میخوایم کم نام کست سیده باشه. وجهش از خاطر ازی است که نام کم دوردرازه، نام عربی دیگه نام کم دوردرازه، بزنز خاطر ما یک چند چیزاش داده مومونه، بس باقیش کست از پیش مگر گډوډ شد کست شاید باز دوستا کست مایند کنه. خب بنیانگذاری ازیر کسته اینا کسته ده یک فرد میره، نام از فرد کسته ابو شعیب محمد نصیر النمیری است. ما کسته دوباره نام چی رپیت نم ابو شعیب محمد بن نصیر النمیری است. خب یک کسته اهمیت از این شخص چیز است؟ اهمیت از این شخص است که کسته شاگرد امام داومی یعنی امام هادی از امام شیعه 12 کسته، مردمایی که شیعه 12 امامی هستن. مثلا ما خود ما شیعه 12 امامی دیگه تو از رو گفت کسته اکثری چی شیعه 12 امامی هستن دیگه. امام داوم که امام هادی بزازو بعد کسته، امام 11 کسته امام حسن العسکری کسته. دیگه ای کسته شاگرد از یو آرتو بودن. دیگه ای کسته ابو شعیب محمد نصیر النمیری کسته، ای کسته شاگرد امام داوم بوده و میتر کسته بعد از امام داوم کی شهادت چی کسته ای شاگرد امام حسن العسکری میشه. بز بعد کسته امام حسن العسکری کی فوت منه. دیگه ای کسته مطلب گفتم ما کسته چیز هستم شاگردی امامی 12 هستم، امام غایب شیعه کسته. بس برای ازی کسته ای خود خوره باب مو گفته باب. دیگه ای گفته مثلا کسته امام داوم که بوده خودم چون خبرن که مطلب برای اماما کسته امام داوم از دوم کسته اینا بسیار حکومت کسته سختی میکرده، اینا از خود کسته خاص نماینده داشتن که مثلا کسته گبایز نار قد مردما کسته کمیونیکیت میکرده، مردما کسته دایرکت اکسس د امام نداشتن از خاطر پابندی که حکومتا کسته بلی از نا کسته زده د حکومتی دور کسته. بزمزو خاطر کسته اینا کسته زیاتر کمیونیکیت
کمیونیکیت که قد شیای مکدن تروی دایرکت یا مثلا کست خفیه مکدن منیزی کست خاص شاگردای از نکست رول داشتن. یک از این شاگرد که من ما گفتم دیگه ابو شعیب محمد بن نصیری نمیری است، بزو خامخا دیگه بزینار کست مردم دونا کست اینار باب مگفته. باب یعنی مثلا دروازه. بزی کست دمزو حدیثی پیغمبرم کست تعلق است که مگه انا مدینه العلم و علیو باب ها کست، مثلا ما کست شهر علم استم و علی کست دروازه ازی شهر است. پس این کسته یه عقیده کسته بنیاد عقاید از نه کسته هم همزین شدن که مثلا کسته همونطور که مثلا کسته پیغمبر بوده، حضرت علی علیه السلام کسته باب بوده برای پیغمبر، برای اینکه تو د پیغمبر برسی تو کسته باید از دروازه بایو، دروازه کسته باب است، یو باب کسته حضرت علی علیه السلام است. پس مثلا کسته این یک نظریه است، لیکن مردمایی که نصیری است این مثلا کسته ورکم عقیده کسته ای طرح میگیره که فر مثال کسته اونایی که مطلب اکستریمیست است، چرا که دمانی شیعه کسته اینا را غلات هم کسته مگه مثلا اونایی که مثلا کسته غلوف منه. غلوف مطلب کسته تو کی اگزاجریت منی، یعنی مثلا یک چیزی که است از او که دور تر کټتر منی دیگه. فر مثال کسته بزمزو خاطر کسته اینا حضرت علی علیه السلام را که مثلا کسته د منی 12 اماما کسته که صرف اور مود حد امام میگری، مثلا کسته نماینده پیغمبر کسته میگرین اور کسته نعوذ بالله اینا کسته د حد خدای مبرمانه میگم تمام شی کسته مثلا کسته یک سیکت از نه یک پارت از نه کسته دزو او چیزا کسته میگره مثلا او کسته کامپلکس است. ما گو آدم باشه که شمرده اینوان عقاید چی سمجاو کنه اینا گبی اسم را کسته میزنه مثلا کسته مثلا کسته مگایی کسته به هر حال ما منی عقیده ولای سیش نمورم چت که مطلب چیزی از منی است، لیکن اگر دوستا انترستید است ما مطلب یک علیده ویدیو کسته باری زو مخصوص کسته میتن جور کن چرګری ما یالی اور کسته او پارتی عقاید والا کسته منی زیاد شامل کنم، شاید کسته از بلی ټاپک کسته مو کلو کسته بوری و شاید ما کسته مطلب چیزام نتنم مثلا کسته ایمانداری هم کسته بوگی که ده حد دیزی که مثلا عقایدی یک اهم گروپ را کسته برایشون کسته قد انصاف بیتنم برایزی کسته هم بیان کن. مثلا اگر شما اینترستید هستید ما کسته میتن برایزی کسته علیده ویدیو کسته جور کن. خب به هر حال دیگه مثلا اونا کسته اینجوری ترم بعضی از نکه ترم تصور دارم زو خاطرم کسته بعضی 12 امامیا کسته از نکسته خوشنی هستن، مثلا کسته اونا را غلط میگن یا مثلا او مردمای میگه که اونا غلوف مونن، مثلا کسته اور کسته د زو حد که امام است زو حد درجه زور کسته بالتر ممرم. فر مثال کسته میگه که نعوذ بالله حضرت علی علیه السلام کسته پروردگار است، مثلا کسته د شباهت چی د شکل چی کسته حضرت چیزه کسته حضرت محمد کسته مطلب حساب کنو نماینده زو است یا رسول چی است یا چیزیش است. و سلمان فارسی کسته باب است د پیغمبر کسته مطلب اول نه باب کسته سلمان فارسی بوده که مثلا صحابه حضرت چیزه بوده حضرت محمد. خب هر حال ما د زو کارش کسته کار ندارم، ما کسته خودی اوریجن شیر کسته کار دارم. دوستا کسته میتونه اگر مطلب ما اینجا گو عقیده از ناره صحیح پیش نکده باشم میتونه مطلب تصحیح کنه بریش. خب ما واپس کسته د بنیادی اول نه شخص شمورم که مثلا کسته اینا مطلب خود شناخت خورده زو کسته نسبت کسته میدن دیگه اون شخص که ما گفتم ابو شعیب محمد نصیری نمیری کسته باب بوده یا مثلا کسته شاگرد بوده د امام دهم امام هادی کسته امام یازدهم امام حسن العسکری علیه السلام کسته و متر کسته د امام زمانم کسته. باز از او بعد کسته دیگه شخص باب جور میشه، باز دیگه شخص کسته بریزنا کسته باب جور میشه. باز مثلا کسته اینا د منی کوفه بودن، باز بعد کسته اینا برای تبلیغات خونج حکومت کی بلیزنا ظلم منو چیزا منه، باز اینا کسته هجرت کده ما متر که ما گفتم د منی علاقای چیزا کسته منی علاقای حلب مایه، منی علاقای دمشق مایه، منی حما و همس کسته، منی شارای چیزیش کسته بودن. باز از بعد کسته اینا چیزا کدن با وقت انجام بلیز نکسته که ظلم مشه اینا کسته مورا دبلی کوهستانی علاقه کسته.
به زمینه کوهستانی علاقه که موره از او بعد که مثلا یک چندانه باب که داشتن، یک چندانه کٹا باب که نه داشتن، الخمانی باب رو شما باید بفهمین که مطلب شاگردی که تعلق قد امام دارن، تعلق قد امام دارن. پس این تنیک است که مثلا ما صرف از خاطر از این سه زیر ذکر کردم شرک شما باید فرق زیر قد اسماعیلیا کنین، نه چرک اسماعیلیا کست شش امامی دیگه بیسیکلی تا امام جعفر صادق قبول در از وقت کست مگه بچهش اسماعیل کست جعفر مثال زیدیا کست که تا 4 امام را قبول در از وقت کست مگه زید کست بچه امام چهارم کست اونا را کست سیت زور کست میگره. خب بس اینا کست مثل از مور کست بله 12 امام عقیده دارن، بله 12 امام کست مثل دیگه 12 امام یا کست بله 12 امام عقیده دارن. صرف فرق از نه قد فرقی باقیش تشیعی شیعی 12 امامی است که 12 امامی کست مگه پروردگار کست واحد است، مثلا کست او لا وحده و شریک است دیگه، فر مثال کست نه بچه مونه نه اولاد نه گو ریلیشنشیپ داره گو چیز داره. حضرت محمد کست او بنده خدا است، مثل یک انسان است مثل دیگه، اور کست صرف اس طرح که کست او رسول است نبی است. حضرت علی علیه السلام کست انسان است مثل چیز، اور کست از خاندان اهل بیت است دیگه. او کست امامت را کست امام است، مثلا کست او کست نماینده خلیفه حساب کنو که حضرت محمد است، یعنی بعد از نبوت کست دور امامت ما، یعنی شیعه 12 امامی کست قد اهل سنت از دیلیاس کست چیزایش کست یک عقاید یک است. فرق شیعه قد فرق سنی صرف د لیول پالیټکس است. لیول پالیټکس است که مثلا کست سنیه مگم فرم مثال تو یک چندان کٹا آدم، یک چندان نماینده کمیونیتی کست، یک چندان شیوخ کست، اونایی که حساب کنو که دبله الیتیسیزم میچله اهل سنت مطلب پالیټکس بلیزی میچله بله الیٹ سوسایتی یک چندان الیٹ که یک جای کی شد اونا کست میتن یک دن خلیفه انتخاب کنه که بله پوره مسلمانان کست حکومت نه، یعنی مرتب منیزی سیاستی مطلب عام مردمان منیش گب نی، عام مسلمان گبش نمیچله، عام علما کست منیزی کست گبش نمیچله، صرف یک چندان الیت است. یعنی فر مثال اگر شما در طریقی که مثلا اول نه خلیفه مسلمانان کست ابوبکر که انتخاب شد یا عمر که انتخاب شد یا عثمان انتخاب شد یا حضرت علی علیه السلام که انتخاب شد، مطلب شما تو کن منیزی الیت است، الیتی سوسایتی است، یعنی انتخابات نمیشه عام مسلمان که مطلب دور اول نه خلیفه اسلام که ابوبکر بوده خو تمام صحابی بوده دیگه، مطلب تمام صحابه منیزی کست شامل نمیشه. امزو خاطر کست شما میگن مردمایی که مهاجر نبودن، مردمایی که انصار بوده از خاطر سوخته میشه، از خاطر دلش درد داشتن، چرکی انصار منی انتخابی حضرت مطلب اولین خلیفه مسلمانان کست شامل نشده، توتالی اکسکلود شدن. صرف کست چندان مهاجر الیت است، یک چندان مهاجرین که از مکه آمده در اونا کست منیخ میشنن انتخاب من اولین خلیفه کست. دوم خلیفه هم کست اون متر انتخاب میشه که مثلا چندان الیت کست یک جای کی میشن، اونایی که مطلب طاقت داشتن پاورفول بودن منی مسلمانان اونا انتخاب من دوم خلیفه. سوم نه خلیفه هم کست هم انتخاب. چهارم نه خلیفه هم هرچی که بغاوت میشه، لیکن پوره اسلام خو پهلاو شده ده یک بلوک ملکا کست حضرت علی علیه السلام را کست بغاوت میشه، مردم انتخاب منه منیز رول مردم هست، لیکن پوره مردم خونی نه صرف مردم یک شهر است و مردمی که الیت است اونا کست دیساید نه که مثلا کست کی خلیفهش نه دیگه امزو خاطر کست اسلامی اهل سنت کست از لحاظ پالیټکس کست الیتیست است. الیتیست کست در این سنس است که اونا هم صرف یک چند نه، همین که مثلا مثال شما طالبان روش کردن دیگه شما وش منن که مثلا کست یک چند نه کٹا اوغو که مطلب کست انفلوئنس در یک چندان طاقتور اوغانایی که فر مثال ازر لیاز مطلب کست طاقت کی درن دیگه اونا کست میشنه دیساید نه، اونا خو پوره مردم خو ووت خو نگرفتن، حتی که پوره علمای اوغو کست منی شامل نه، پوره دانشورای اوغو کست منی شامل، یک چندان الیت اوغو که طاقت درن زور درن بدماش هستن چیز هستن، مثل یک نفر کست امیر انتخاب منه و کست امارت جور منه، یک گودن کست یک جایی امیر انتخاب منه و کست خلیفه جور منه. این مثلا اهل سنت هستن. در مقابلش کست اهل تشیع کست صرف فرق پالیټکس است، د لحاظ عقاید کست یک است، د لحاظ پالیټکس اهل تشیع دیگه شما خبر است ما ریپیتم برشم چیزام منیزی کست اور نسبت د امام کست میدم گه چیز در کست حق انتخاب الیت نداره، همونطور که عوام نداره الیت هم نداره، ایر کست صرف حق خدا داره. بزن خدا کست پیغمبر تر کی خدا کست از کس پرسان نمونه پیغمبر خو انتخاب مونه، بزن تر خدا کست از کس پرسان نمونه امام خرم امام را خو پیغمبر خو گو الیت انتخاب نمونه دیگه، همونطور که مردم انتخاب نمونه یک چندان الیت هم انتخاب
نه باز امام رم کسته الیت انتخاب نه من الیت سوسایتی باز امور ترکی پیغمبر خدا انتخاب منه برای مردم، امام رم کسته برای رهبری کسته خدا انتخاب منه. پس وقتی که امام نبود باز اینچ کسته مثلا کسته بعد از 12 امام اینچ کسته مطلب شیعه کسته کم منیشی اختلاف از خاطر زی میشه که مثلا علویا کسته مگه باب را کسته میله مثلا کسته دروازه باب کسته دروازهش اوپن مومنه که اونا مگه مثلا یک آدم هست که اونا کسته شاگردی 12 امام یا مثلا کسته امام 12 اونا کسته رسیدگی داره. مطلب آخری دور مترک ما گفتم که اماما کسته کلو تای حکومتا که بلیش پابندی زدت اونا کسته د مردم دایرکت اکسس د اماما نداشت بنه بزمزو خاطرنا یک چند نماینده داشتن که خد مردم انتخاب میکنه. بس دبره 12 نه امام کسته بعد از امام 12 کسته بعد از غیبت چی بودن یک چند نه شاگردایش مخصوص بودن که مثلا تا یک چند جنریشن میچله بس زو عادی دروازه بند میشه اور که مو غیبتی کبرا میگی غیبت صغرا او دور بوده که نماینده بوده باب دروازهش واز بوده. لیکن از او بعد کسته غیبت کبرا که ما او سلسله کسته بند میشه 12 امامیار کسته ما گپ میزنم. باز بعد کسته اختیار دگیری مجتهدین ما دگیری علما کسته ما لیکن علماء نصیریه کسته یا فر مثال کسته علویه کسته او دروازه کسته اینا وازشتن مثلا کسته اینا مخصوص آدم است که اونا کسته تعلق دارن قد اماما کسته. نه ما در نظر از ما اماد که مثلا کسته یک اهم گبسته که مثلا کسته مو منی زی کسته باید چیزا کنی منی فرق ما بین 12 امامی که دامننت است منی دنیای شیعه قد علویه یا نصیریه کسته فرق نیست که اردوش 12 امام را قبول داره صرف یک شکست دروازه باب را بند کده منی غیبت کبرا است یک دنیش کسته دروازه باب کسته بند نشدن تا هو حد که ما معلومات است اگر ما مطلب معلومات از غلط است دوستا کسته تسلیم ایتن. لیکن ازو کده اهم گپ که مثلا منی زی کی شیعه منی شیعه علوی قد شیعه 12 امام فرق است که غلوف است که مثلا اونا کسته اماما را کسته علویا کسته اماما را کسته سوپر پاور اختیارات میده سوپر پاور طاقت کسته میده. امام 12 اماما یه چیزه کسته شیعه 12 امامی کسته اماما را کسته سوپر نیچرال پاور کسته نمیده مطلب غلوف کسته منیزو چیزا ندارن مثلا کسته بلی غلوف کدو کسته عقیده ندارن. البته بعضی شیعه 12 امامی هم کسته که مطلب زیاد خبر نیستن یا مطلب معلومات کم نیستن اونا کسته تای تاثیراتی با شیخامای که مثلا کسته حضرت علی علیه السلام را سوپر نیچرال پاورز میده یا فرض مثال کسته چیزا میده. لیکن اکثری چیزا کسته علمایی که مثلا کسته برای چیز است نه مطلب د زو لیول کسته نه مبر امامار کسته د صورت غلوف کسته برای اماما کسته مگه غلوف کسته غلط است. خب به هر حال او ردمای که غلوف منه دبل اماما کسته اونار کسته د زبانی فارسی هم کسته زبانی همانی آزرگوم کسته اونار غلط مگه غلط مطلب جمع آدمایی که غلوف منه و آدمایی که غلوف منه ده حق اماما کسته. خب دوستا کسته وقت شمار کسته ضایع نمونم لیکن پیش ازی که مثلا ما کسته ویدیو کسته بند کردم ما مثلا کسته یک چند چیزه یک چند نقطه دیگه هم کسته در نظر از ما مات که مثلا کسته اهم است درباره چیزا کسته درباره پرکتیسایی که دمونی نصیریه ها یا مثلا کسته درباره علویه است در عنوان مثال کسته چرکی علویه ها کسته اینا کسته از باقی تشیع جدا میشه از باقی شیعه کسته اینا کسته جدا میشه اینا منی کوهستانی علاقه بوده که منی از کوهستانی علاقه کسته اونجا خو مسیحا بودن و اینا دویم کسته چرکی کلو غریب بودن دیگه هم زو خاطر وقتی که پروٹسٹینٹ مشنریا که مایه و آدمایی که تبلیغی مسیحیت را که اونا که قد از اینا که یک جایی که مایه بزمزو خاطر یک بلوک پرکتیسایز نه کسته مثلی عیسایا وری کسته هم جور شده اینال شاید شما کسته شاید شنده باشین که علویه ها کسته اونا مثلا مگمو شراب اجازت میده تو رم در که منی کریسچینیتی است لیکن درنکن شدوره مثلا تو شراب بخور لیکن در زو حد بخور که تو چیزا کسته که تو چیزا نشنی درنکن مثلا کسته تو نشه نشنی در فارسی بخشش باشه فارسی گوت از گیرز ما کسته گم میشه. به هر حال مثلا کسته نشه بودو حرام است که شراب خوردو حلال مثلا مگه کم شراب خوردی مثلا کسته تو اجازه دستم ترکیبنی
عیساییت است. مثلا که است تو کم شراب اجازه است، لیکن او قصد نخواهد که تو نشش نه، نشه که میشی، نشه بودن که است، نشه شدو که است تو حرام است. به هر حال این مطلب یک پرکتیس است که مثلا که است اندر انفلوئنسی کریسچینیتی که است، اندر انفلوئنسی عیسایا که است دمنیز نام مداخله که و دوم که است نصیری ها که است یا فرمسال علوی ها که است بعضی کټه سینت ها که است. سینت مطلب که است حساب کنو که میتر مو همونطور که مثلا من پاکستان اندیا است صوفیه ها است، صوفیه است مردم بلی مزارات از ناک است موره دیگه اونار که است دیگه موتر که است منی عیسایی هم که است حساب کنو که گودن آدمای او که از لحاظ روحانیت که است اونا که است حساب کنو که یک دگو درجه رشته باشن اونار که است سینت که است فرمسال که است بریز نه که است اونار ده حد تقدس که است موبر منی کریسچینیتی که است منی عیسایت که است بس او چند نیز نه که است بری علویه ها هم که است ده حد تقدس داره. فرمسال که است سنت کاترین است، سنت باربرا است، دیگه سنت تامس است. در نظر من چند سنت است دیگه که فرمسال نام چیز مثلا بزمون ترکی عیسایا مور بلی مزارات از نک است شم داغمونه دیگه منت میخوای بمت نصیری هم که است بریز نک است مور دمنی چیزا از نک است و اموتر که است که اونا که است نیو ایرز که است مناونه مثلا سال نو که است که مناونه دمنی چیز عیسایت که است اون مو چیزا که است اینا هم که است علوی هم که است مناونه یا فرمسال ترکی اونا حجاب را رعایت نمونه مثلا که است خاتونش سر کلوج میله علوی هم که است مطلب چیزا مثلا ما خالی صرف از خاطر دی گفتم که این پرکتیسایی که مثلا که است شیعه 12 امامی که است اونا رو حرام قرار میده مثلا که است او چیزا که است پرکتیس نمونه مطلب شراب حرام است فرمسال حجاب را که است رعایت نن فرمسال که است دیگه او تر که سینتس هایی که دمنی کریسچینیتی است اونا که است شاید قبول نکنه دیگه مثلا که است نیو ایرزی که مطلب کریسچینیتی است او که است پارتی 12 امامیانی است مطلب هر چیزی که باقی مسلمان ها داره مطلب اهل سنتی داره شیعه هم که است بالکل داره شیعه 12 امامی بیسیکلی قد اهل سنت صرف سیاسی اختلاف که است داره لیکن شیعه چیزا که است شیعه دو نصیری یا مثلا که است علوی که است اونا بسیار لیبرال است اونا که است یک بلوک پرکتیسایز نه که است قد چیزا که است قد کریسچنز که است مثلا فرانسال قد عیسایی که است بسیار نزدیک است یعنی عقاید کریسچینیتی که است قد عقاید تشیع اردوش که است دمنی یک که است جای کیشته دمنی علوی ها که است علوی ها که است دروزی ها هم است که مثلا که است بسیار قشیان نزدیک است مثلا امام ها که است امنش قبول دارن همونطور که است اسماعیلی ها است این حصه هم است که مثلا منی سوریه هست لیکن منی از نه که است چیزا که است نصیری که است بسیار چیزا بده. خب دوستا که است ما ویدیو رنج بندم ما قچ معدنم که مطلب ویدیو یک حصه دیگه هم که است داشته باشه چرکی کافی دیتیل یک بلوگ اکسپکت دیگه بود دیگه اونار که است ما چیت نکردم از خاطر زو چیت نکردم گفتم که کلو معلوماتم که دادی بس مردم که است بیزارم میشه یک کو ابزار بم نمونه. تو اهمیت از این ویدیو که است برای چیز بود مقصد از این ویدیو برای چیز بود مقصد چی بود که مطلب ما شمور بگم که تو کو یک سکت یا فرمسال یک مردم یک چیزی که فرمسال برای سالها صدها سال اونا تای ظلم و تای چیزا بودن د چی حد بودن دیگه ما مثالا برایشون دادم وقتی که یک انسان شی ولی حکمرانی ما یک انسیش که است ولی حکمرانی ما مثل بابی بشار الاسد ولی او مثلا که است چقدر تقدور منه مثلا که است چقدر کمیونیتی که است تقدور منه که فرمسال که است که امروز که است او که است سوپر پاورز از دور که است و امتر که است یک کلان حصه سکت مسلمانان که است اور د عنوان خوشی که است مناو منه د عنوان یک کټه چیزا من حالان که اگر تو فرمسال یک 100 سال پیش تو رفتی یا مثلا که است 120 سال یا کنیم 100 سال 170 سال پیش رفتی مردمای تصور میکرد که شاید منی 50 سال که است ای پورا کمیونیتی که است بالکل از بین بمره دیگه تو کو یک انسان یا یک خاندان که است میتونه فیت یا قسمت یک مردم رو که است چطور که است تبدیل کنه همز خاطر با امید باشن شاید که است پر امید باشن شاید که است برای حاضرم یک گوی تر روز که است بای تشکر.